گوز چطورید بچه؟ فرشاد سالم هستم. خوش اومدید به یه ویدیوی جذاب، زیبا و مرموز. بریم ببینیم که ورزشکارا توی رشته ورزشی خودشون کی تقلب کردن، کی چیت زدن. تو چیتو که با دسته تو بازی میزنن، ولی خب چیت زدن یعنی همون تقلب کردن. بریم به صحنه هایی که ورزشکارا توی مسابقات حرفه‌ای تقلب کردن و به وسیله داور هم فکر می‌کنم که دیده نشده به هیچ عنوان، اصلا ادامه پیدا کرده اون کار رو. با هم دیگه ببینیم. امیدوارم کلی حال کنید، کلی لذت ببرید، کلی فوش بدید به این ورزشکارای نوجوان مردانه باز. مردانه باز که فکر کنم که جمله غلطی باشه. نوجوان مرد خالی فکر کنم کافی باشه. بریم ما یکی یکی این صحنه رو ببینیم. حتما این ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب چنل یادتون نره، زنگوله رو روی آل بذارید و کامنت انگلیسی یادتون نره. اینستا و توییتر من هم این بالا میاد. چالش‌های بعدی حتما فالو داشته باشید که چالش‌ها رو ببینید. عاشقتونم. بدون معطلی بذارید بریم سراغ ویدیو. Let's go. During a 500-meter women's short track, a truly Olympic-level cheat that requires an amazing amount of precision and coordination happened. خیلی نامرده. تو مسابقات اسکی روی یخ یه دونه از این مانع‌ها رو با دست هول میده زیر پای حریف. خب این اصلا به فرضم که قهرمان شی، اصلا از اون حالتی که تو آخری خاک بر سرت معلومه اول نشدی. با دست هول میده زیر پای این، خورد زمین. خب خاک بر سرت کنن. تو چجوری سب شرطو میذاری رو باله؟ Labeling flopping as cheating might not be completely accurate. اینه توففیل، همون چوسفیل خودمون. بچه چوسفیل، واژه چوسفیل یه برند پاپ کورنه، اصلش پاپ کورنه یا همون ذره. مثلا ریکا هست که به تمام مایع ظرفشویی هم میگم اون ریکا رو بده، من دست درست مایع ظرفشوییه. مثلا تایدو بده، مثلا پودر ماشین لباسشویی یه مارکی بوده به اسم تاید که دیگه تاید مونده. اینم هم چی داشتم میگفتم که رفتیم اون سمت. چوسفیل پاپ کورن داشتیم گفت. Fighter who did not make weight sneakily pushed down the towel, giving him a 1.2 pounds fake weight loss that made him magically make the weight required. 1-2 پوند اضافه داشته. این ازگلایی که حله رو گرفتن عضو تیم خودشن، انقدر سیف که این وزنشو انداخته رو حله و وزنشو کمتر اون پایینشون میداده. خب اون داور اسکل که شکل کلینا هم هست. نمیبینه که این داره به حله فشار میاره، اصلا دستشو نباید بذاره رو حله، بعد اینجوری ثابت وایسه. واقعا میگه چجوری اینقدر سریع رفت و اومد. میگه تو 90 ثانیه چجوری نیم کیلو کم کردی؟ حتی 90 ثانیه هم برینی نیم کیلو نمیرینی که. من اینو نمیفهمم واقعا. چجوری نیم کیلو تو 90 ثانیه کم کردی؟ اینقدر با قیافه‌های این شکلی من میم درست نکنید بذارید تو دیسکورد. حواسم بهتون هست، ولی نشوخی میکنم. بسازید باحاله، ولی چیزای باحال وقتی فکر میکنی فلان اتفاق میفته اینا باحال میشه. An athlete was performing incredibly well and cycling at speeds that would put her in the women's world record. They decided to check her bike, and she was found guilty of mechanical doping by putting a small motor inside the bike. میگه وقتی دیدن عمل کردش چقدر خفن شده و مسابقاتو اول شد و اینا، تصمیم گرفتن که دوچرخه‌شو چک کنن و بعد فهمیدن یه موتور مکانیکی تو دوچرخش کار گذاشته. چیت تو دوچرخه سواری هم اومده. I'm not entirely sure how this flop made sense to the player. کیس چجوری هستن؟ این توپو زد شوت کرد، یه رو بعد افتاد جلوی چش داور. When Taj Gibson lost his shoe mid-game, he decided to use it for some extra reach. کفشش چرا تو دستشه؟ خب آخه الان داور نباید سوت بزنه که آقا با کفش پریدی اینجوری جلو توپو گرفتی؟ مگه میشه؟ Even though Taekwondo doesn't have that many illegal moves, since kicking and punching is allowed, things such as attacking with the knee and pushing your opponent are illegal. میگه از اونجایی که حرکاتش مثلا قانونش مشت و لگد و ایناست، ولی تنها چیزی که خطا اینه که با زانو طرف هول بدی. One of the players would not stop pushing her opponent. میگه اصلا نباید هول بدی. خب داور چرا خطا نمیگیره؟ آقا مگه هول دادن با دست و زانو و اینا خطا نیست؟ خب سوت بزن کچل. جلل خاله.
این چه تکواندویی هستن؟ کشتی شد که این از جودو بود به جای کاراته. تکواندو بود چی بود همون؟ Team was winning a game that was close to an end. He took time wasting to another level. اوی میگه تیمش جلوی یه تاکتیک دیگه ای برای برد تیمش استفاده کرد. وقتی نمیخوای بری خونه فامیلاتون. Floyd Mayweather was known for having some of the best میگه میودر خیلی معروفه به defense boxing has ever seen. And when Victor Ortiz was fighting for the welterweight title, he was getting frustrated and tried headbutting Floyd. میودر وقتی خیلی جا خالی داد و فرنا طرف عصبانیش یه با کله زد تو چونش. اومد ازش معذرت خواهی هم کرد. با کله زد تو And well, in one of the strangest knockouts in boxing, Floyd proceeded to knock Ortiz out while the ref wasn't looking. And this was an incredibly controversial moment. Despite being obvious Floyd Mayweather was going to win the fight, but Ortiz's fans were not happy, claiming that Floyd sucker punched him. And on the post-fight interview, the interviewer called out Floyd Mayweather for his tactics multiple times, causing Floyd to walk out. You heard him. You never give me a fair shake. HBO needs to fire you. You don't know about boxing. I wish I was 50 years younger and I'd kick your... گزارشگره بهش گفت دلم میخواست 50 سال جوانتر بودم و پاره میکردن الان جایی مثلا گفت یعنی تو ناجوان مردانه بردی اینو. از حق نگذریم روی سند و مدرک و گوگل و کارشناسا و همه جا هم هست که فلوید میودر بهترین بوکسور تاریخ بوده. رکورد 50-0-0. الان یه قهرمانی هست به اسم کانلو، کلا یه بار باخته، یعنی 57 تا وین داره، یه بار باخته، اون یه بار به میودر بوده. بعد مسابقهشون رو ببینید فکر میکنید مثلا کانلو گاوه، مثلا هیچی بارش نیست جلو میودر، در صورتی که خود یارو بوکسور حرفه همه رو زده. A very morally wrong moment by a tennis player happened when the ball clear bounced twice before she hits it and still claimed fair ball, and her opponents were justifiably upset. میگه دوبار توپ خورد رو زمین. چی شد؟ یه بار آره دیگه دو بار خورد. یه بار خورد تو زمین، اون یکی اصلا خورد بیرون. اما ضربه اول بانس اول حسابه. Footballer took some private lessons from Neymar. این همونه که گفتم این پاپ کورن بالا پایین میشد. That losing the first rounds of playoffs gives them a more favorable match, thus having a higher chance of getting into the 2012 Olympics. Teams just started losing on purpose. میگه تیم شروع کردن که عمدی ببازن. به تو این داستانا بوده داستان. Watch this. China lets it drop and South Korea follows up by serving it way outside the line. An Indonesian team followed suit by tanking, and the South Korean head coach admitted the Chinese started this, so we did the same. برای چی؟ خودتو عمدی یه کاری کنی ببازی؟ حیثیت پس، آبرو، خاک بر سرتون. Heel tried to flop on Melo. The ref couldn't help but laugh. Watch the flop. The delayed reaction. صحنه خطا داور فقط تنها کمکی کردی بود که خندید. Watch the flop. The delayed reaction. Referee Tyler Ford is like, buddy, what are you doing? فقط خندید، خطا نگرفت، کارت نداده، اخراج داره. Baseball players threw a ball at his opponent accidentally. The batter had the most delayed reaction ever. تو کلاهت دیگه. But competitors in the tournament claimed it was, and it's still talked about to this day. چی؟ When Tiger Woods had a very میگه شاید این تکنیکالی چیت نبوده باشه ولی rough shot since he landed the ball next to a boulder, his fans and team came to the rescue and moved the rock. And well, they didn't touch the ball. اومدن جای سنگه رو عوض کردن که این بتونه راحت‌تر شوت بزنه. شوت میگن بزنه تو گلف چی میگن؟ اوکیه کل اون زمین خالیه، اون سنگ اون وسط اضافیه. ولی خب به هر حال یه چیزی بوده که از اول مسابقه اونجا بوده. یعنی اگه برای این بوده برای حریفش هم بوده. دلیلی نداره بیای سنگو جابجا کنی. World Cup qualifier match in the final minutes of the game, the French team scored and had a little help of a sneaky hand. دو نفرشون با دست توپو گرفتن علنا و گلو حساب کرده. یکی اینم دوتا. داداش هندبال نیست سایلای دورت بگرم. اون هندبال یه چیز دیگه است که با دست میگیرن. میگم تو اگه نمیدونید امتیازدهی توی شمشیر بازی اینه که نوک شمشیر اولین تماسی که با بدن حریف میکنه فکر کنم زره تنش و کلاه خودش امتیاز مال حریف میشه. 1976 Olympics, a three-time Russian world champion, made a few modifications to the blade that allowed him with the click of a button for the electronic scoring mechanism to record a hit despite no touch. This is a competitor explaining how he did it. To the plug.
they've been tampered with. And یه دستگاه اون تو میذارن که خودش امتیازو میده زودتر. پشمام بعد کی 1976 این کارو کرده. If one is sliding, there's a rule that they aren't allowed to hit them. This player kept doing fake slides, and everyone around him stopped playing. بچه‌ها یه قانونی توی فوتبال آمریکایی هست که میگن اگه اسلاید بری، اسلاید حتی وارزون اینا میزنن یه تکل میرن، حق نداره اون پلیر دست بزنه یا نزدیک اون بازیکن شه. بعد این فیک اسلاید میزنه، نگاه کن. فیک اسلاید میزد که جلوشو نگیرن. You're not allowed to do other types of kicks except the one used for breaststroke. This swimmer did 4 illegal kicks during the pullout in the 50-meter breast. میگه وقتی که شیرجه میزنی حق نداری از پات اول کار استفاده کنی. ببین اونا دارن صاف میرن، این داره پا میزنه زیر آب. نگاه کنید داره پا میزنه. یه دستم زد. بعد که سرعتت کم میشه باید بیای بالا و شروع کنی به پا زدن. آدم اینجا تو ورزش بره زیر آب طور نی، آدم نباید تو زندگی زیر آبی بره. The sport of rugby, a big scandal happened during the Heineken Cup quarterfinal when a Harlequins player claimed he was injured and had a mouthful of blood to prove it. And well, in reality, it was fake blood from a capsule he had inside. What؟ نشون داد الکی که مصدوم شده واسه وقت کشی. بعد از این فیک پیلز بهش میگن، یعنی قرصای فیک که تو دهن ما برای هالووین و اینا قدیما واسه ترسوندن بچه بودیم سوپری محلمون داشت. قرصا رو که گاز بزنی دهنت پر خون میشه، ولی خون فیک. حتی میاد بیرون چشمک میزنه. اومد بیرون یه چشمکم به یارش زد. That way they could make another player substitution late in the game. میگه تنها وقتی که شما میتونی، وقتی تعویضات تموم شده میتونی تعویض کنی که یه بازیکنت به طرز بدی مصدوم شده باشه و اون این کارو کرده که باز بتونن تعویض داشته باشه. جدی تقلب چه لذتی داره. حتی اونی که میره توی بازی ساده‌ای که حتی تورنمنت نیست چیت میزنه، مثلا همه رو میکشه یا مثلا اول میشه، بعد اون چه لذتی بهت میده با تقلب. همین که تو وجود خودت میدونی یه آدم بازنده و اسکل و احمق نوب سگی و اینقدر نوبی که چیت استفاده میکنی، همون که تو رو توی خودت داغونت میکنه کافیه. از اونورم خب فوش خار و مادر از بقیه میخوری، از اونورم از تو داغون میشی، کلا خاک تو سرت اگه چیت. Pole vaulting is one of the hardest and most dangerous sports, with pole vaulters on average being more likely to get injured than football players. یادی تو هم چیت زدی؟ زشت نیست برای تو که بعد میومدی من بهت نمره میدادم داشتم. So athletes train incredibly hard to make it in competitions. When Malavisi's Sonia was not having a good run at the Italian indoor competition, in a Hail Mary attempt after knowing she touched the bar, ببین میگه حتی اگه اون بار نیفته اگه بهش بخوری خطاست. he still pretended to make a celebration, but the judges did not fall for it. میگه داورا ولی بهش امتیاز ندادن. او اعتراضم میکنه، میگه نخورد، برو گم شو، اینجوری شد. In probably the most heartbreaking cheating scandal in sporting history, during the Paralympics in which only athletes with disabilities can compete, 10 out of the 12 players in the Spain basketball team weren't disabled, with even the coach telling them to slow down. بچه‌ها این مسابقات پارالمپیک بوده که هر کدوم از بازیکن‌ها یه مشکلی داشت، مثلا یکی از اعضای بدنشون یه مشکلی داشته و 10 نفر از تیم اسپانیا هیچ مشکلی نداشتن و تو مسابقات پارالمپیک شرکت کردن. یه خفن ترین چیت تاریخ، واقعا 10 تا آدم سالم رفتن تو مسابقات پارالمپیک مال معلولای بنده خدا شرکت کردن که مربیشون هم گفته بابا یه ذره یواشتر تابلو نکنید، این قدم دیگه هی بری زارت و زود کن. خیلی عجیب بود واقعا. اینجوری میکنه میگه آقا یه ذره یواشتر کثافته. The name of a match-fixing scandal done by Juventus sporting director, in which the distribution of referees was manipulated, and they were also bribed with Rolexes and cars to hand out yellow cards to players, so they're suspended in later matches. میگه مشاهده شده که یه تیمی اومده به یه داوری پول و مثلا ساعت رولکس و این داستانا داده که تو بازی داور به اونا کارت زرد بده. چه چیتایی توی ورزش‌های حرفه‌ای اتفاق میفته و بعضی موقع هیچ الان اینایی بوده که لو رفته، خیلی‌ها متوجه نمیشن. امیدوارم که ورزش و سلامتی در جهان رو به سالم بودن و پاک‌تر بود. دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم کلی حال کرده باشید، کلی لذت برده باشید و کلی خندیده باشید. یادتونه که حتما لایک کنید، سابسکرایب بشن، یادتون نره زنگوله روی آل و کامنت انگلیسی مخصوصا فراموش نشه. عاشقتونم. اینستا توییتر منم این بالا میاد، حتما فالو کنید. خیلی دوستتون دارم. به زودی با ویدیوی بعدی ببینمتون. فعلا پیس.